دوستان عزیز مجددا سلام عرض میکنم. امیدوار هستم که صحت سلامت باشید. قسمی که قبل داده بودم آمدم بیرون، هوام بسیار سرد است، بسیار بادم است اینجا واقعا چی دیگه. هوا فقط چیزی کم 5 درجه امروز سوانزی، یک بلندی هم است، چهار طرف خانه است. آمدم که ایره همی ارزانترین و سبکترین درون یا پهپاد به اصطلاح امروز تست کنیم، ببینیم که کیفیت کار ازی چیه. دیگه هوا واقعا خیلی مناسب نیه، بادم است نه دیگه. بادم هنوز چک نکردم که سرعت باد چند است، منتها فقط تنها امتیازش اینمی است که کمک ذره رفته و خوبه دیگه. خب بریم ببینیم بخیر، امتحان کنیم که چی جواب میده بریمون. خب کلی خود سر کنم که هوا بسیار واقعا سرده امروز. سیستم چک کنم که چی رقمه. دوستان عزیز یک سیستم بسیار ساده، قسمی که وزنش کمه قیمتش پایین است، یعنی خیلی سیستمی کم داره. حالا از چپ مثلا سیفتی یا ایمنیش هسته. از اول میبینی که دیگه اکثر ارتفاع میشه مکسیموم اتیچودش 120 متر از بالا که دیگه قانون نیسته. خودیش هم از فاصله است که تا چی فاصله رو میخوایی باشه که ما نامحدود زدم دیگه. اوتو ریترن اتیچود که مثلا اتومات چی برگشت طرف خانه میه یا دوباره برگشت میه طرف خانه چی ارتفاع باشه که 3 متر ما جور کردم. یعنی سیستم بسیار کم است. کمپس کالیبریشن هم کردم دیگه. دومیش مورد کنترل که کنترلش هم بسیار ساده، روی متر است، ایش هم روی پوزیشن است، یا مثلا سینماتیک اسموف یا اسپورت مود. اسپورت مود یک ذره تیزتر کار منه ولی باتری بسیار رو خلاص منه دیگه. این سیستم بسیار ساده و کامera 16:9. سیم کارت شده، مموری کارت چک فرمت کنم. کجا شده؟ بله یه مزه کامرهشی و این خود سیستم کامره 2.7 که نمی 2.7 که روی 30 فریم در ثانیه فیلم میگیره دیگه. به اصطلاح فول اچ دی است، عکس میگیره. خب میزنم ریکورد که من یادم نره، همیشه فراموش کنم. بریم ببینیم. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. سایز دیجی یک درون بسیار اساس ثابت پیشرفته واقعا همگیشان. با واسطه که خیلی هم وزنش کم و سبک است، بادم است، چقدر ثابت استاد میشه.
دوستان عزیز دقیق بلیز دمی دیسکاول نشیشته فقط یک 50-60 سانتی دوره ولی به هر حال عالیه کارش. باشه که باید یک چک کنم. من چک اصلا چک نکردم امروز. هر وقت من چک منم ولی امروز اتفاقا این چکش نکردم. 33 مایل در ساعت سرعت باد زمین 41 مایل در ساعت گست است. واقعا خیلی باده. حالا منم معلوم میشه نه در این کامرا. تو ما این اسکرین شات هم میلم. دیگه امیدوارم که انشالله خوشم آمده باشه. اگر احیانا برشون مفید واقع شد چینل ما را سابسکرایب کن، لایک کن. دیگه اگر هم خوشم نآمد دیسلایک کن. موفق باشین تا ویدیوی بعد، تا دیدار بعد. الله یارتون.